گلعذار ز گلستان جهان ما را بس، زین چمن سایه آن سرو روان ما را بس. من و همصحبتی اهل ریا دورم باد، از گرانان جهان رطل گران ما را بس. بیننده های ارجمند السلام علیکم. این برنامه نوبتی در صحبتی صاحب دلان است با استاد ارجمند ما، استاد صنعت تاجیک، استاد جلیبک نبیف. استاد خوش آمدید میگم. تشکر. در صحبتی اول راستی اینقدر یک لحظه های یک بهره های بردم از صحبتی شما. در قسمت دوم من درباره صنعت صحبت کردنی هستم با شما. من در قسمت اولی برنامه کمتر درباره شهرت گفتید که شهرت برای شما این مسئولیت است، نزدی پیش از همه نزدی خدا، بله، نزدی مردم، نزدی اون کسبی که بزرگان آن را صاحبی کردند و برای شما دادند و پیش از همه بسیار سخت احتیاط کاری میکنید که ان همان نعمت که نامش شهرت است نگاه دارید و خود این نامش صنعت است. استاد این صنعت هم حتی هنوز زمان شوری میگفتن که صنعت از آن خلق است، برای آنکه خلق بها میدهد برای صنعت کار. و استاد صنعت مقدس هم هست و این نعمتی خدا داد به همه داده نمیشود. همین گونه اندیشه میکنید استاد؟ البته بسیار. ما بعضی جوان ها میگویم این تو خوشبخت هستی که از همه احساسات، همه حسیات انسانی مردمی تو بهره‌مند. اگرچند که حافظی خوب نشوه هم لیکن تو خدا رو شکر کن که از همه چیزای تو بهره‌مند هستی. همینش خدا شکر کردن گرم میگم. بله تشکر استاد. خوب همین یک به صنعت امروز اگر توجه کنیم، راستی در برابر شنیدن بسیار صورت‌های پرمضمون ما امروز می‌بینیم که گاه صورت‌های هستن که با شنیدن اون نفران آگاه ناراحت میشوند، میگن که این کجا و آن کجا. اون صورتی که مثلا یک استاد سخن، استاد صنعت میخواند با یک لحن بسیار زیبا و گویم رعایی همین قافیه و وزن دیگر و یک سرود دیگری رو و گاه در بحث هایی که مثلا چی در تلویزیون، چی در مطبوعات و چی در گویم همین گونه یک محفل ها عیب رو به همه میپرتن، میگن که این عیبی مثلا شنونده است که گویم طلبات همین گونه طلبات است، برای او چنین گویم سرود ارزنده است، شایسته است. اما یا در مورد تئاتر هم میگن که برای چی تئاتر نمیرن؟ برای اینکه گویم مردم خودش تئاتر رو دوست نمیداره یا از تئاتر دور شده است. بعد میگن که نه، در تئاتر چیزی خوب است که مردم رود. یا بعض میگن که همین اگر صنعتکار، ایجادکار، سراینده، حافظ اگر واقعا سرود شایسته، واقعا چیزی یک خوب ایجاد کند، حتما گوش پیدا می شود که ایران میشنود. نظر شما چگونه است استاد؟ در اول گفتیم بسیار حسیات بلند انسانی، این صنعت زیبایی. از این چیزا افسوس که همه مردم بهره‌مند شده نمیتوانند. به اندیشه من این هم خدا داد باشد در کار. یک بعضی چیزها هست که بدترین چیزها، بعضی انسان ها از همون بهره میبرند. همین طبیعت، همین خیل پروردگار طبیعت انسان هر خیلی آفریده که ما از یکدیگر عبرت گیریم. صنعت در حقیقت به درجه‌ای که همون مردم اعتراف میکند و احترام میکند رسیدن کاری آسانه. لیکن من بسیار با شاگردایم میگم که ما همچون معلم ما فقط از صحنه بلند درس میدیم. فهمیش مردم پس شدنش از صنعتکار وابسته. نه فقط سرودها، حتی من اسپکتاکل های پست موضوعش سوست میمانه، مردم نمیرن. چرا نمیرن؟ برای همین که از یگان بهره نمیبرد. خلام یگان سخن بهره برده نمیتونه. یگان سخن را همچون عبرت گرفته نمیتونه.
سرود هم همین خیر سرود منم خورسندی و رقص و بازی احترام میکنم دوست میدونم لیکن حیات همه وقت رقص و شادی و خورسندی عبارت نیست که پستی و بلنده هست در حیات روزهای غمگینی هست نارسایی هست دیگر من حیات یک خیله نه زندگی یک خیله دوام نمی کند همون سرودهایم در هر موضوع شدنش در کار دل انسان می برداشته دل بردار می کرده که سرودها در کار پند و نصیحت در کار عشق و محبتی که ما میخوانه در جوان اساسا لیریک بسیار جوانان میخوانن همون عشق و محبت هم محبت الهی باید باشد اکنون سینما به اجا رسیده اکنون یک چیز را میفهمیدگی شدم در همین طور همون سرودها که شما میخوانید درد مردم شده نشده کار مثال من غزل ها پر کتاب ها پر خواننده قریب که همه شاعران تاجیک شعرشان هست شعرش هست هزارها میلیون ها شعر ها بودگیست از همون من به درد خودم معقول شعر کفته اون همین غزلی که به درد من میخورم موافق آید همونو میخونم همین طور سرودم درد مردم شده نشده کار همون دور زمان شده نشده کار مثال من در وصف وطن عزیزم در وصف مادران در وصف معشوقه ها دیگر پاکیزه بیان کرده شده باشد من بسیار شعر خانه من شعریت دوست میدارم وقتی که من این سید عمرم باید گفته بودم این گفتم وقتی که کمتر دلم دلگیر شوم همین شعر خونم همه غبارم برامده میبرفت برای چی میدارید می در هر موضوع شعران گذشتگان ما گفتگی همشه گفتگی یکان در این دنیا سخن نماندگی نگفتگی شو در نزد آنها شعر گفتن سخن گفتن کار آسان نیست بسیار دشوار بله استاد تشکر خب استاد ارجمندی ما استادی صنعت استاد شش مقام هستند زمان خدا رحمت و مغفرت کند استاد ارجمند با محمد نیاز فراقی در یک صحبت از شما بسیار به خیلی یک آهنگ امیدوار کننده گفتن که استاد جوربک نبیف یکی از آن صنعتورانی هستند که واقعا همین آن اثرهای شش مقام را بسیار خوب میدانند و از حضور آن کس باید صنعتکاران جوان امروز باید بهره‌ور شوند گفتند و من امروز مشاهده میکنم که در فکلته صنعت علاقه یک بخش هست که سالهای زیاد است که مثلا جوانای بسیار با استعداد رو تربیت کرده آمده شده است اما چند حالت‌های من مشاهده میکنم گاه جوانان اول در شش مقام خود را می آزمایند و در کمترین فرصت به استراده میروند یک خاطرم آمد همین از استاد با من یادآور شدم گفتن که در شش مقام یاد گرفتن نورسان کمتر دشوارتر است برای اون که هنوز معلوم نیست که آواز و اگر بعد بلاغت آواز او چگونه می شود گفتن که مثلا تغییر خورد شاید آوازش گم شود در گوییم حتی آزمون ها بود آزمون های شش مقام خوانان نورس بسیار عجیب استعدادها کشف می شدن اما گاه با آهنگ هراس می گفتن که اگر این کلان شده آوازش تغییر خورد چگونه می شود امروز توجه جوانان به آموختن شش مقام چگونه است استاد اولا همه روانشان شاد باد استاد را بسیار استاد بزرگ بودن خصوصا در تربیت یک همه استادی معلمگی کردن نمیتوانست من همین را بدتر فهمیدم دانستن دیگر من با یک کس دادم این کاری دشوار بود است اگر وقتی که من جوان دختران و جوان پسران میبینم به همین دخل میکنن همین سرودهای شش مقام دوست میدارن
خیلی حرکت میکنن خواندم بسیار خرسند میشم. همین باور کنید اگر همون هم از خدا میفهمم من. همین حاضر زمانی که استراده بسیار اوج گرفته است. لیکن من گنده نمیکنم استراده هم چیزای نغزش است. آهنگای نغزش است. شعرهای مثال معناش بلند را مانده خانه و مردم بسیار تاثیر نغز میگذارنده میتونه. لیکن به هر حال اگر شش مقام این در خطار شش مقام صورتهای انعنوی ما اینها چیزهای الهی ده شاه اثرهای صنعتگری شاه اثر این خیلی البته ملی اثرهای ملی خدا ما ده این از این دور رفته نمی شود. حاضر جوان ها من بسیار آهنگای خیلی من علیق گفته نمیتونم. بعضی ها میگن که میدوزن از ایران و ترکیه و آهنگ متن تاجیکی میونده میخونم میگن من یکان تش علیق نمیدونم. نه خیلی نقص بوده گیست. لیکن زمانم همین به مثال پیدا میشه من و جوان ها همین چیز نقص میخونم آواز خوب دارد. من چند تشه میدونم من به مسئلت هم دادم به آنها. لیکن مخلص به این چیزا کم من شدگی حاضر این قدر میکردگاه کم. صنعتکاری هم زندگی کردنش تکر کن نان خوردنش تکر کن. برای این جوانا به این راه میرن که نان یافتنشون آسان تر. نان یافتنشون حقیقتش گوییم تکن. درست. از این چیزای ما میگفته که نان یافتن کمتر حاضر زمان بود دشوارتر. اگر دورای ما جوان بودیم مردم از تحت دل دوست می‌داشتن این صورت ها را بسیار حرمت میکردن. تشکر استاد. شما نفری صاحب مکتب هستید، استاد صنعت هستید. استاد همین وقتی شاگرد میآید نزد شما و مرا به شاگردی قبول کنید میگوید شما در شاگرد بیشتر کدام خصلت ها رو دیدن میخواهید که و سنجیدن میخواهید که میگوید اینش میشود میگوید که اینش میشود اینش نمیشود. گوییم در نفری که آینده صنعتکار میشود بیشتر کدام گوییم خصلت ها رو باید داشته باشد که گوییم که این ازلی باشد، گوییم که این جوهرش بر ریختگی باشد این چیز. خودش معلوم میشد در یک سرودخانه و استعداد موسیقیش کدام درجه، آوازش در کدام درجه و این در اون معلوم میشد خودش. و اگر ما بسیارتر اگر اندیشه کرده دل و را خفه نکرده سخنهای ملایم گم میزنه. دیگه روی راست گوید البته یکی خدا میتوند همه یک چیز شود یک روز ما شرم داشتن ما ممکن این حیات این شدنش ممکن و همون بغیر از این مهنتش به وابسته این محبتش نسبت به هنر به همین هنر محبتش سخت باشد بعد از مهنت نترسد ممکن یک روز به درجه‌ای که میرسد گفته نمیشد اینه از خود وای. لیکن آواز و در موسیقی همسیت چیز از سرودخوان واسه آواز در کار در موسیقی وای میگم ریتم یعنی ضرب ثانیه خاطره تیز بعضی چیزا بعضی شاگردا تیز قبول میکنن یک چیزی یاد دیگر بعضی ها یک ماه یک مثل یاد نمیگیرد. این از خاطر شما بده این چیزای ما در آن میفهمیم. بله تشکر استاد. من از سال 2007 این جانب مخصوصا به همون صورتهای شما بسیار سخت توجه میکنم. من شخصا خودم تشکر و مشاهده میکنم که استاد شما سال از سال بیشتر موضوعهای گوییم بسیار عمیق فلسفی انسانگرایی گوییم خداشناسی یک گوییم انسانی که همیشگی
گوییم خالق خودش میشناسد، خداوند خودش میشناسد، انسان نکوکار و همیشگی جنبه بزرگ فلسفی تربیوی شعر رو انتخاب میکنه. مثلا من در آغاز از همان بی سبب از همان به غزل حافظ رجوع نکردم که گلزار از گلستان جهان ما رو بس گفته. بعد غزل های سعدی، غزل کما که من همیشگی گوش میکنم، عجایب که مثلا یک غزل های انتخاب میکنید استاد اصلا همون من میدونم که مثلا سری اون مسئله ها تا فرصتی آمادگی برنامه بس از چند شاگرد و پیوندهای شما هم تماس گرفتم، گفتم که استاد همین همین انتخاب شعر به چگونه هستن؟ گفتن که بسیار باریک بین هستن. در کدام موارد مثلا استاد همین خیلی یک ذوق میبرد میگوید که من همین چیز ایجاد میکنم؟ حالا گفتم که من کوشش میکنم بسیار تا شعر خونم. حالا بسیار غزلا انتخاب کرده ماندگیم هست. یک گلچین کرده میمونم، علاوه دفترم هست. بعضی آنشانا پیشه که یاد میکنم از خود کرده گشتیم. مثال یک مخمس سیدا هست، یک 4-5 سال شده از خود کردگی من حاضر بند اولش یادم داره، دیگرش یادم داره خاطر برآمد. از تغرل، از کمال دو تا چیز انتخاب کردم من دیگه. من همین خیلی احتش آزاد میدونم اگر همین حالی گفتم که همین درد دلم به موافق. بعد همین بسیارتر همین فلسفهش بلندتر با مردم نفع آور باشد. همون غزل اگر اهمیتی هست. مثال همین مخمسی سعیدا میگوید که تا کی ای دل در هوای اطلس و دیبا شوی، از تعلق دست اگر شوی یدی بیضا شوی. همدمی خورشید میخواهی که چون عیسی شوی، پشت پازن بر دو عالم تا فلک پیما شوی. از سر دنیای دون برخیز تا رعنا شوی. یادم بعد همین من انتخاب کردم. آهنگ موافق نیافته گشتم خواندنم ممکن، لیکن خیالم آهنگش هم شعر برای موافق آمد. همین شعرها مثال من و 7 سالگی کمال بزرگ با دو تا چیز انتخاب کرده ماندگی بودم. یکتاش از یاد میدونم، نام مه بردم شب روی تو هم آمد به یاد. در دل شب حلقه موی تو هم آمد به یاد. در نماز خیش پیش قبله رخسار تو سوره نون خواندم ابروی تو آمد به یاد. این طرفش بعد با آن دنیا تعلق دارد. غزل های عرفانی، عرفانی اون طرفش عرفانی. یکتاش با بسیار بلند گوید گر با پاکی خضری وقتی و روح القدسی، تا نیابی نظر اهل صفا هیچ کسی. فرض کردیم که سجاده فکنده بر آب، چون نداره گوهر معرفت کمز خسی. این گفه بینید. حالا افسوس که 7 سالگی همه اینقدر دل من خواسته که برای نگذاروندن. بسیار وسیع تر این جشن ما جشن گرفته ما در کار بود. من همین تیار کرده میخوندم. اما همون بیماری که پاندمی مثلا اینم البته خلال دار. البته جشن کمال فقط 7 سالگی که دنی این سالهای من بعد همه روز جشن کمال هر روز به قول یک بیت بود که میگفت که هر شب شبی قدر است اگر قدر بدونی. البته میگن که یعنی کمال رو فقط با یک سالش نشناسیم، همیشه از شعر او پیروی کنیم. واقعا البته من یک بیت شما از سعدی بود اگه خطا نکنم، بینشین بر لب جو و گذری عمر ببین. حافظ
بینشین برلبی جو و گذری عمر بودین که اشاره از جهانی گذران ما رو بس این که بله بله یا سعدی و مردی نکوی نام نمیرد هرگز مرده آن است که نامش به نکویی نبرند. این همه غزل هایی که از بزرگان ما یک گلچین کرده برای مردم. بسیار خوب گفتید استاد، واقعا که امروز همین حضور شما در همین میدان صنعت همون گوش های گوییم سخنی بلند رو میشونید دیگه رو تربیه میکنند. البته از هزار کس یک کس نفع برد بهره بردن برای ما بس. بله استاد، یک سوال در قبل از یک سوال دیگه دادم. همین انسان همیشگی در زندگی کار میکند اما یک کاری اجرا میکند قناعتمند میشود و گاهی مثلا انگشت افسوس هم میخورد، میگوید که اگر این خیلی بود این خیلی میکردم. از چه افسوس میخورید و از چه خوشنود هستید؟ این دنیا خودش از افسوس ها عبارت است. البته آدم بعضی فهمیده نفهمیده یا دانسته ندانسته یک کار میکند، این خیلی کنم این طور میشد یا این طور کنم این خیلی میشد. گفته آدم البته افسوس لیکن زیاد همیشه من نامبر کرده نمیتونم. البته خیلی اینقدر افسوسی سخت نه راستی گفت. در حیات اکنون بعضی چیزها هستن که شما مجبور میشوید همون کار را کردن به یا نکردن. همین خیلی در زندگی من که در صنعت اکنون یک چیز افسوس میخورم که من همون دوره های ما جوان بودگی ما این چنان که گفتم صنعتکاری اینقدر هنر بنام دوست می داشتم مردم، لیکن همچون هنر همچون کسب مردم انتخاب نمی کردن. اینقدر این آرتیست اعتبارشان بلند نبود. همون دوره من دانشکده آموزگاری نخوانده، من موسیقی خواندنم در کار بود. با قابلیتم زیادتر با فهمیش من زیادتر بود بر موسیقی. همین آهنگ هایی که من ایجاد میکنم دیگر ممکن دیگر خیلی میشد. البته باید هر چیز علمش است. علمش دانستن نه. بله. استاد عزیز برای اشتراکتان به شما تشکر و یک سوالی جنبسته این برنامه ما عادتا وقتی مهمانا رو دعوت میکنیم نفران صاحب دل رو آنها یک کلوری بوی زندگی تجربی خودشان دارند و این لحظه ما رو جوانان است تماشا کرده شدن، شاگردان شما، آنهایی که آینده در جاده صنعت خودشان یافتن میخواهند. همین شما صاحب مکتب هستید، همین 3 مصلحتی شما، مصلحت زیاد است شاید 10 مصلحت باشد اما من میخواستم در دایره 3 مصلحتی مفید برای جوانای امروز داده باشید که توانند آنها در زندگی خودشان در کار خودشان موفق شوند. چون مثلا حضور شما در این برنامه برای هر یکی ما از جمله برای منم یک مکتب است که از حضور شما من بسیار چیزا رو آموختم استاد، امروز بسیار بهره ور شدم. 3 مصلحت شما استاد. اولا اینکه اگر نسبت به هنر صنعتکاری سرآیندگی نوازندگی اگر محبت به همتا داشته باشن، اولا خودشان از نظر گذارانن که همین از دستشان میبیاد نمیبیاد. من صاحبان همین هنر هست مصلحت میکنم اون را بیهوده گذاراندن نکنه. اگر شما بسیار دوست هرچند که دوست دارید محبت دارید هم به همین هنر، قابلیت شما خدا نداده که باشد، همین استعدادی که موسیقی استعدادی سرآیندگی نوازندگی نداده که باشد، هرچند کنید برو نمیبراید. این یک مسئله. دیم اگر خدا تیاد خدا پرسیدنده که البته اگر تیاد با قاعده هایی که همین صنعتکار چخیر باید باشد. اولا چنان که گفتیم با معنای تام انسان شدن در کار، خاکسار شدن در کار، مسئولیت را حس کردن در کار،
بعد وعده دادید به وفا کنید البته اگر وعده دهید و امن اجرا نکنید در نزد مردم ببرد میشید حرمتتون میافتد در بین مردم علاقه حرمت گم میکنید مسئله سیام اکنون با سیومش بسیار اینو من حاضر قسمت ها تقسیم کردن نمیتونم اکنون این چنانه که گفتیم این سنت الهه باید همه استادهای ما هم میگفتن با آب و طهارت پاکیزه شدن در کار و به هر کسب هنر البته پاکیزه نباشید تا آخر نمیبرید همه چیزه همه کسب هم پاکیزگی همه هنر در کار ده با چیزهای زیاد برای فهمیده خواندن برای حافظ خانه اولا خودتان همون چیز رو درک نکنید نفهمیده خونید با دلی خلق هم نمیرسه این برای من از این علم هم از این شریعت هم بهره بردن در کار کمتر برخوردار شدن در کار خودش اول فهمد بعد دیگر کس فهمانده میتوند یک چیزی که علمی که خودتان نمیدونید چی میفهماند دیگر کس به یک چیزی یاد آمد دایم چشم سیر شدن چشم گرسنه رو مردم درون میفهمد ده ما حالا بسیار شاگردان نصیحت میکنم همه میدوند که تو رزق از پشت همه هنرات میدوند لیکن چشمت سیر نگاه دار چشم گرسنگی بسیار عادت گنده بعد همه حسود خوردن همه کتاب ها نوشته که این به مقصد از نمیره حواس کردن به همه چیز حواس کردن کار کوشش کردن کار همون درجه رسیدم این نصیحت های کنه ها گذشتگان ما تشکر. در انجام اگر یگان سوالی ما از شما نپرسیده مانده باشم یا وقتی برنامه آمدن شما فکر کردید که اگر من روم همین مسئله هم میگویم اگر من از شما نپرسیده مانده باشم کدام مسئله رو شما گفتم میخواستید؟ این خیلی فکر کردنگم نیو برای تکلیفتان هزار رحمت تشکر رحمت ما برای این صنعتکارای معرفی میکرده که شما تلویزیون رادیو با همه با خدمت های شما ما رو مردم میشنود گوش میکند تا اگر قدر امکان بهره میگیرم یا نمیگیرم اینو تعریف کرده نمیتونم خودم الها همین صحبت ها مقبولی عامه باشد مقبولی خلق عزیزمان باشد ما هم شما هم آماده خدمت خلق همه الها اولا همه چیز را بها میداده که خلق این یک بعضی آدم های عادی می نمان هیچی نمی فهمیده که برای می نمان لیکن بسیار آدم های بزرگ در بین مردم ما بسیار یک چیز هست که همین من همه نسل نو شده می استاد است مثال نسلی که ما سن سالش ها ما کده برابر بدن یا کمتر پس بدن یا بلندتر همه دوره های همه ما جوان سلطخانه میکردیم مخلصی میکردن ما را دلمای میبرداشتن دستگیری میکردن اونها حاضر قسمشان از عالم گذاشتن خدا رحمتشان کنه همشان قسمشان پیران سال شده که همون
خلقی که ما را اعتراف همچون حافظ اعتراف کرده بودند اکنون حاضر نسل دیگر پیدا شده علاقه قریب 2 نسل هم دیگه اعتراف خلق این مهم دیگه اعتراف حکومت دولت هم این چیزی در کار بوده است با اون صنعتکارانی که می ارزند همین اونها بعضی ها نمی ارزند می دهند این هر کسی با استعدادش میگم استعداد همه قدر استعدادش باید قدر شدنش در کار اعتراف حکومت داران این تاریخ ما مردم حالا که گفتم من نسل نو میشد از یادشون فراموش میشد دیگه اعتراف حکومت این تاریخ بمیم این تاریخ ملت است این برای بزرگی آینده ملت ما این در کار البته این چیزی در کار بله استاد برای اشتراکتان به شما تشکر میگویم استاد ارجمند ما هم صحبت ما این نفری صاحب دل استاد جلیبک نبیف همسالی استاد لایق هستند آن زمان تولد شدند که زمان بسیار وزنین بود زمان تنگ بود مثل داستان‌های شاهنامه فردوسی پر از جنگ بود زمان بسیار وزنین در آوان کودکی مهربانی‌های پدر را نادیده با دستان زیر دستان مادر کلان شده است بسیار اذیت دیده است اما باری هم از آن اراده‌ای که از آن انتخابی که در سمت صنعت بود دست نکشیدند و امروز آن نیت که نیک بود به این درجه آمده رسیدند و ما به استاد ارجمند عمری کتاب‌های پر ارزش را آرزو می‌کنیم تشکر زیاد کتاب‌هایی که رودکی بزرگوار فردوسی بزرگوار تا به امروز ما می‌دانیم می‌خوانیم این کتاب‌ها به مثل این اثرهای شما که شما ایجاد می‌کنید اصلا من فکر می‌کنم از آخرین نکته‌ای که شما گفتید استاد اصلا مهم اعتراف خلق است مهم احترام خلق است همین بله استاد با محمد نیازов در یک صحبت سرودی از مگنیتوفونشون به من یک سرودی رو ماندن آوازی باری که جوانه که من گفتم استاد کی میسرد این سرودی شما را که ای جان من اسیرت گفته بسیار یک زیبا میخوان گفتن این بای محمدی سالهای 50 است و از جوانی خودشون با یک گویم ذوق یادآور شدن و نزد تیریزی خانهشان رفتن این آخرین صحبتی ما با استاد بود گفتن که من در تاریخ موندم زمانی می شود که ما را حتما یاد میکنم میگن که بای محمد بود الهی بله و این گویم کارهایی که شما میکنید من پیش از همه به شما عمری درازی پر برکات همیشه محفله های ما رو گل نگاه دارید دوستان تشکر زیاد ایجادات شما همیشگی دائم سرشار از همین گویم اثرهای بسیار پرمضمون باشد که ما همیشگی از حضور شما برابر باشیم این برنامه بود با استاد ارجمند جلیبک نبیف برنامه صاحب دلان در انجام یک بسیار شعر دوست داشته خودم رو که دائم همیشگی فکر میکنم که سری آن مسئله باید رجوع کنیم یک شاعر میگوید که هر کی با پاک دلان صبح و مسای دارد دلش از پرده اسرار صفای دارد زهد با نیتی پاک است نه با جامعه پاک ای بس آلوده که پاکیزه ردای دارد سوی بتخانه مرا پندی بر رحمان مشنو بت پرستی مکن این دهر خدای دارد گوهری وقت بدین تیرگی از دست مده آخرین دوری گرانمایه بقای دارد همیشه وقت خود را احترام کنیم و وقت خود را مشغول کارهای کنیم که آن پر ارزش باشد این برنامه دست صحبتی صاحب لامد خانه‌تان باشد خانه‌تان آباد باشد خیر